اندیشه کن و شکر گوی. اندیشه آن نعمتی کن که خداوند به تو داده است و میبینی این نعمت از بالا و چهار سوی تو را فراگیر است. خیلی به حساب و به شمار است. صحتی در بدن، آرامی در وطن، خوراک و پوشاک و نوشاکی ها، آب و هوای پاک دنیای توست و تو ارزش این نعمت های خدا را نمی توانی که کاملا درک کنی. صاحب دو چشم و زبان و دست و پا هستی. آیا این نعمت های خدا نیست؟ آیا این معجزه نیست که با دو پایت راه می گردی؟ نفرانی هستند که راه گشته نمی توانند. پایهای ایشان با سبب بریده بالکل فلج است. آیا حقیقت محض نیست که چشمانت را پوشیده خواب می کنی؟ تن و بدنت آرامش می گیرد. اما آدمانی هستند که درد و علم از چشم ایشان خواب را برده است. شکمت از طعام با لذت سیر است. با نوشابه و لذیذترین نوشاکی ها تشنگی خویش می شکنی. ولی نفرانی هستند که شکمشان از خوراک سیر و جگری تشنه‌شان از نوشیدن کامیاب نمی شود. اندیشه کن که چشمان بینایت عاجز نیستند. اندیشه کن که زبان گویایت لال نیست. پوست بدنت از بیماری‌های حذر کننده دور است. عقلی رسای تو را خداوند از دیوانگی نگاه داشته است. آیا این نعمتی بزرگی خداوند نیست؟ آیا راضی هستی که گوش‌های شنوایت را به خانه و قصری با حشمت عوض نمایی و کر گردی؟ آیا میخواهی که دو دست و پایت را بریده در عوضش هموزن او زر و طلا دهند و تو بی دست و پای باشی؟ هرگز نه. البته تو در نعمتی فراوان بودن میخواهی، لیکن لذت این عافیت و سلامتی را نمیدانی و شکر این نعمت ها را پاس نمیداری. حیاتی غمگین به سر میبری. در فکر هر چیزی نبوده و دست نارس غصه میخوری. هر چیزی که دسترس تو است شکر نمیگویی. همیشه بیقرار هستی. با اندک ضرر مالی سر و کلابه گم میکنی. نمیدانی که سرت را به کدام دیوار کوبی. حالا آنکه خداوند کلید خوشبختی را به دست تو داده است، یعنی تن و جان سالم، خاطری جمع داری، پس باید اندیشه نمایی و شکر گویی. بار نیک اندیشه کن که زن و زیبا و حلیم، فرزندانی دوسترویک و خانه و در، جای کار خوب، دوستانی با وفا و وطنی تنج و آرام داری. پس این دنیا کاملا از آن توست. اندیشه کن و شکر گوی.